من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على رسوله وحبيبه خير الأنبياء أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الأئمة المعصومين الغر الميامين، سيما بقية الله في الأراضين. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية علي بن أبي طالب عليهم السلام. ولاية عيد أكبر عيد الله الأعظم را لخدمة آغای امام زمان ارواحنا له الفداء و تمامی شیعیان و محبین اهل بیت عصمت و طهارت تبریک و تهنیت عرض می. عید غدیر کس خیال نکنه که پیغمبر خدا فقط در روز غدیر اعلان ولایت آقا امیر المؤمنین علی علیه السلام را کرد. نه، بارها از او پیش امام علی رسول خدا امامت امام علی را اعلان کرده بود. خوب توجه کنین، گوش کنین تاکه انشاءالله کم و بیش از فلسفه غدیر و از کم و یک گوشه از فضائل آقا امیر المؤمنین را بشنویم، یک فیض امشب برده باشیم. پیش از غدیر هم رسول خدا در متعدد جاگا اعلان ولایت امام علی را کرده بود. از دعوت ذوالعشیره گرفته در غزوه تبوک و در مباهله و مختلف جاهای دیگر که رسول خدا اعلان ولایت امام علی را کرده بود. حدیث منزلت است، حدیث دعوت ذوالعشیره است و متعدد جاهای دیگر. اما در غدیر چی کار شده بود؟ در غدیر رسول خدا دیگر افیشلی اعلان کرد امامت امام علی علیه السلام را رسمی کدک شد، در گوش تمام عالم رسند که بعد از ما جانشین از ما و سرپرست امت اسلامی و جهان انسانیت آقا امیر المؤمنین علی علیه السلام است. و قد از جمله مشهور معروف من کنت مولا فهذا علی مولا، این اعلان را رسول خدا صلوات الله علیه انجام داد. و این ما خدمت شما عرض کنم عزیزان گرامی کی تنها عیدی که در من عالم اسلام گفته 3 روز مناو کنین عید غدیر است. عید فطر را نگفته، عید قربان را نگفته، اما ما اونا را 3 روز میگیریم. بلکه بعض اوقات خواهرها و مادرای از ما خود عید چی تا 15 روز را کش میخوره. بعض اوقات تا 15 روز بعد از عید ایلبولب که مورا کجا مگمو عید کدو رگی 15 روز نه عید مناو میشه. اما تنها عیدی که سفارش شده 3 روز بگیریم عید غدیره. اما ما متاسفانه 1 روز هم قرنده که باید بگیری نمیگیری دروشه. این واقعا مظلومیت غدیر است که از کوتاهی از گیری از موری شیعیان و محبین غافل در این کوتاهی شده رگیست. باید از این بعد در سالهای آینده کاری کنیم که در من تمام عالم از تمام ولف از من خانه کو شروع کنیم، از من محله کو شروع کنیم، از من شهر کو شروع کنیم. کاری کنیم که اول تمام شهر از ما در روز عید غدیر تمام کس خبر شده که امروز چی خبر شده، امروز چی اتفاقی افتاده، تمام خبر شده که امروز روزی آقایی و روزی مولا شدن آقا امیر المؤمنین است. تمام خبر شده. امزو خاطر در من روایات از ما است امام مظلوم خود آقا امیر المؤمنین مای تبلیغ غدیر رمون خطبه میخوانه، تبلیغات غدیر را خود شونه، لباس نو بپوشین در روز غدیر چقدر ثواب داره. خود امام علی میگه نان خوب بخورین در روز غدیر، میگه اولادای خود زن و بچی خود در روز غدیر بهترین غذا را باید بدین که بچی شما پرسان کنه بابا امروز چی خبر شده که امروز ما از این گوشت مشت و از این غذاها نمیخوردیم، امروز چی اتفاق افتاده که شما این نان را در عمر بدین، که شما امروز قد افتخار بگین که بچه من امروز در عشق ولایت علی ابن ابی طالب ما این نان را در خانه اردم تا جشن بگیریم. اینی رنگا کالای نو تیار کن. در هیچ عیدی سفارش نشده که کالای نو تیار کن برای بچه، نه در عید فطر نه در عید سعید قربان. اما در عید غدیر سفارش شده کالای نو تیار کرده بوشه.
مردم را نان بدین دا عید غدیر دا ماه محرم یقین کن روایات اصلا مور تاکید نمونه دا ماه محرم مردم را نان بدین نظر بدین نه اما دا عید غدیر روایات به شدت تاکید مونه مگه دا عید غدیر نان بدین مردم را یک دنه نان اگر مگه در روز عید غدیر دا عشق ولایت امام علی ایگو انسان را بدین گویا 1,24,000 پیغمبر را نان بدین تمام انبیاء و تمام صدیقین را نان بدین اینقدر ثواب ده چقدر ثواب چه زیاد است پس مو عید را واقعا فضیلت شده بدانیم عزیزان و از خاطر چی مو مناومون عید غدیر را از خاطر چی دا خوشی چیه آیا دا خوشی زیست که رسول خدا دستای امام علی را بال کرد گفت که مردم امیتر مثلا فرض منی امشا ما تمام شما مردم را مدرسه و علمدار کردی تمام شما را ای جوانات زحمت کشیده دعوت داده از خاطر ازی که مثلا ما آقای طاهر را دستایش بال کرد و مردم یعنی آقای طاهر دوست ما شما دوست ازی باشی شما خنده نمونین برای از من شما برای عقل از من سوال بال نمونین ضرور سوال بال کنین مگی کار از تو نامعقول بود رسول خدا فقط برای دست امام علی بال نکرد که مردم دوست ما شما دوست باشید این که همه میدانست رسول خدا امام علی اینقدر دوست داشت اینقدر خوش داشت مگه یک لحظه از خود جدا نمکد امام علی را نفس پیغمبر بود امام علی همه میدانستی را پس خبر چی بود داستان یک چیز دیگر است داستان ولایت علی ابن ابی طالب است داستان رهبریت و حاکمیت علی ابن ابی طالب است اینی داستان ما امروز خوشحالی از این خاطر مناومونه که خدا را شکر حاکم سرپرست لیدر و مولای از ما علی ابن ابی طالب شد و از این خاطر خوشحالی مناومونه و الا ما شمار لکه که بدون دوستا از ما از تو قدم بعض اوقات دوستدارای امام علی در من خیر شیعه زیاد پیدا میشه جرداق مسیحی عیسائی است اما یک قدر عاشق علی ابن ابی طالب مو شما نهج البلاغه را چند دفعه خواندیم بینی و بیننا جواب ندین مرا خودشون در ذهن کو جواب خور بدین چند دفعه مو نهج البلاغه را از اول شی تا آخر شی خواندیم جوابای خودشون دادین در من دلای ما نمیخوایم بشنویم اما جرداق مسیحی 200 دفعه نهج البلاغه را خوانده 200 دفعه از موضوع در زیاد عاشق آقا امیرالمومنین اما منی محبت از ما قد ازو نسبت به امام علی باید فرق داشته باشه ما علی را رهبر خو میدانم ما علی را پیشوای خو میدانم ما علی را حاکم و لیدر خو میدانم ما باید سیاست علی ابن ابی طالب باشه عید غدیر کلانترین عید سیاسی عالم اسلام است کلانترین عیدی است که مومنی ازو حاکم شدن یک دن امام معصوم را جشن میگیریم این قد دیگه ایدا فرق منه ما باید سیاست علی ابن ابی طالب باشه عدالت علی علیه السلام باید باشه سیره از ما باید سیره علی ابن ابی طالب باشه اینا فلسفه غدیر ما باید بدانیم اینا مو غدیر را نگرفتیم فراموش شده چند دن حدیثم درباره فضیلت آقا امیرالمومنین بیان کنم زحمت شما تمام امروز دوستا شما را آقای طاهر زیاد در سر شما یا علی یا حیدر گفت انشاءالله اما ما یک روایت بخوانم تا شما لذت ببرین از بعد از یا علی گفتن عجیب است اینان ما یک روایت را بگم اگر بازم میگو کس یا علی از دلش بدر نشونه دیگه او خیلی دیگه چی بگم دیگه خودشون از بعد تصور کنید انسان بی معرفت باشه از بعد یا علی نگه امام صادق علیه السلام یک صلوات بخوانیم من یک روایتی میفرماید مگه خوب گوش کن عزیزان گرامی عاشقان علی ابن ابی طالب گوش کن محبین علی ابن ابی طالب روایت را بشنو امام صادق فرمود هر کس که یک مرتبه یا علی بگه ثواب یک ختم قرآن ملاو میشه هر کس که یک دفعه یا علی بگه ثواب یک ختم قرآن ملاو میشه نمیخواین شما رو ثواب یک ختم قرآن ملاو شونه پس بلند بگین یا علی حلال زاده ها بگن یا علی پدر مادر دارها بگن یا علی عاشقان علی بگن یا علی از دشمنان علی بیزارها بگن یا علی یا علی
نکنیم شو نموشه و علی کی منتظر شستر یاد کریم نموشه لبیک یا مهدی بس خاموش نشنا لبیک یا مهدی بر محمد و اهل بیت محمد صلوات اتر نعره بزنیم که این شاو یادماندنی باشه اینی رنگ خوشحالی است که از درون انسان را خوشحال مونه و خوشحالی نه که بعد از 2 گنجه آدم را ناجور مونه روح انسان را مریض مونه اینی خوشحالی است که انسان را واقعا خوشحال مونه اتر نعره بزنیم که تمام غمهای شما از دل شما برو بدر شونه اتر نعره بزنیم که نام علی ابن ابی طالب غمهای شما را قد مشکلات شما از من زندگی شما دور کنه یک صدا دستای خور بلند کنه نعره علی مشکل کشا یک آل گوشتی آل جوانا گوشتی یک ما امی روایت را یک دیگه شیر بگم خدمت شما امام صادق فرمودار از یک دفعه یا علی بگه ثواب ختم یک دل قرآن ملاو میشه اما دمن جلدی 44 کتاب بحار الانوار امام باقر علیه السلام فرمود هر کس کی یک مرتبه یا علی بگه ثواب ختم 36,000 دل قرآن ملاو میشه الله اکبر اینا را ما نموگم که شما بگین دیشاو یک دنه اما ما به سر درو از پیش کو گفتره بود نه امام باقر درو گفتره فرزند امام علی هر کس یک مرتبه یا علی بگه ثواب 36,000 ختم قرآن را ملاو میشه روایت دیگر را بگم شاد شدیم عزیزان گرامی آقا امام صادق فرمود ما از بس که این گبر زیاد گفتم از بس زیاد گفتم دیگه از گفتایش خجالت میشم چیه یا امام صادق مگه ما چی قدر زیاد شما رو گفتم هر کس که با حب علی بمره هر کس که قد عشق علی از دنیا بوره هر کس که قد عشق علی چمایشی از دنیا بسته شونه و در عالم برزخ واس شونه امی که قد حب علی چمای شما در عالم برزخ واس شونه بهشت رایش برای شما واز دیگه مرهم نکیم چقدر امی که قد عشق علی امی محبت را اگر صحیح و سالم قد از خود گرفته در عالم برزخ امی که انتر شونی امام صادق مگه دیگه غم نکو موست از بعض مشکلات برطرف میشه اما یک نکته را عرض کنم خدمت جوانا ایرنگ روایات یک صلوات بخوانیم بر محمد و محمد یک روایت است مگه هر کس کی هر جای بشنه یک نفری 2 نفری 3 نفری ذکر علی ابن ابی طالب را کنه ملائکه متوجه میشه ملائکه مفهمه اونو آدم در گوشه خانه یک نفری ششته درو فضایل علی بخونه 2 نفری 3 نفری بخونه مگه دیگه فرشته ها دیگه ملائکه وقتی که اینا را میشنوه که درو اینا متوجه میشه طرف از او آدمایی که ذکر علی ابن ابی طالب رو کنه مگه شما چی مینگرنی اینجی مگه ما مینگرنی که 1 نفری 2 نفری 3 نفری ببینید محفل از اینکه خلوتر نمیشه دیگه 1 نفری 2 نفری 3 نفری مگه اونو نارم توغمون اگر ذکر فضایل علی ابن ابی طالب رو کنه چی رسد که از ما و شما ورید حسابی هزاران نفر باشه
ملائکه توجه منه دویمنا گروه ملائکه مایه موگه شما چی مینگرنین اینا چی کار مونه مگر شما اینا خود 2 نفری 3 نفری در ذکر علی ابن ابی طالب رمونه مگه او فرشته های دویمنا گروه که در مایه مگه ذالک من فضل الله یعطیه من یشاء مگه این فضل خدایا که هر کس را ملاو نموشه ذکر علی را هر کس توفیق پیدا نمونه کنه شما را امشاء خدا توفیق داده که ذکر علی را مونین خیلی ها امشاء غافلن خواهن در خواه غفلت اما شما جمع شده ماتین ذکر فضائل آقا امیر المومنین را گوش مونین و یاد و نام علی را زنده مونین درو ما زیاد نمیخوایم تایم شما را زیاد بگیرم آواز ما دیگه قد از این نارها پرید زیاد منقبت خانه ششته آقای عمران نوشاد که از دوستای عزیز از موسته معروف منقبت خان ما نمیخوایم به خدمت شما دوستا جسارت کنم ما یک چند دانه شعر را کستک منقبت را خدمت شما بخوانم اگر غلط خواندم ناره بزنید خنده نکیم خب ما منقبت خان نیم علی ماشاءالله जहान अमनो अमा जगमगाने वाला है जहान अमनो अमा जगमगाने वाला है शराग जुल्म तशद्दुद बुझाने वाला है जहान अमनो अमा जगमगाने वाला है शराब जुल्म तशद्दुद बुझाने वाला है इमाम वो है जो छोटे फलक से ईसा को खूब तवज्जो इमाम वो है जो छोटे फलक से ईसा को हजरत ईसा का चारों मासूम इमाम वो है जो छोटे फलक से ईसा को बराए सजदा ज़मीन पर बुलाने वाला है बराए सजदा ज़मीन पर बुलाने वाला है या अली इमाम वो है जो छोटे फलक से ईसा को बराए सजदा ज़मीन पर बुलाने वाला है शेर को गोश करें मकाम इमामत को फामिल इमाम वो है जो वाकिफ है अपने कातिल से इमाम वो है जो वाकिफ है अपने कातिल से इमाम वो है जो वाकिफ है अपने कातिल से मगर नमाज की खातिर जगाने वाला है मगर नमाज की खातिर जगाने वाला इमाम वो है जो वाकिफ है अपने कातिल से मगर नमाज की खातिर जगाने वाला है लकीर खाना काबा की मिट नहीं पाई बाज़े में ख्वाहिश ये दुनिया बाज़े में ख्वाहिश ये ना गोश्त लकीर खाना काबा की मिट नहीं पाई लकीर खाना काबा की मिट नहीं पाई सुना है हमको ज़माना मिटाने वाला है सुना है हमको ज़माना मिटाने वाला है या अली आलिया चंद शेर दिगम दबारे हालत पाज़ मुसलमानाई अज़दर अहले बैत दूर दूर होठ पर अल्लाह अकबर हाथ में शमशीर है होठ पर अल्लाह अकबर हाथ में शमशीर है ऐ मुसलमान जहाँ कैसी
तेरी तस्वीर है, ऐ मुसलमान जहाँ कैसी तेरी तस्वीर है। जिसने ज़हरा का जलाया घर हकीकत है यही, जिसने ज़हरा का जलाया घर हकीकत है यही। जिसने ज़हरा का जलाया घर हकीकत है यही, जिसने ज़हरा का जलाया घर हकीकत है यही। दीन दहशत गर्द उसके ख्वाब की ताबीर है, दीन दहशत गर्द उसके ख्वाब की ताबीर है। शेर खूब गोश करें जवाना। खासिबे गोश्किन नारा माया नारा गोश्किन। खासिबे बागे फदक जन्नत में जा सकता नहीं, खासिबे बागे फदक जन्नत में जा सकता नहीं, खासिबे बागे फदक जन्नत में जा सकता नहीं। बाग जन्नत फातिमा के बाप की जागीर है, बाग जन्नत फातिमा के बाप की जागीर। या अली खुदावंद मुताल, या अली खुदावंद मुताल तमाम मज़मूर अज़ आशिक़ान व पैरवाने वाक़ई आगा अमीर अल-मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम करार बिदा। इंशाअल्लाह कि इंशाअल्लाह तमाम मज़मून नाम मज़मून जुज़ ग़दीरियून लिखाई शुना मोहम द किनारे हज़रत ज़हरा इस्तादा शुदा बुदी कि मोहम मुदाफ़े विलायत अली अलैहिस्सलाम बुदी। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।